خواهی در به چرخم ما ببینید اینجوری داری میگیری؟ فیل میگیری؟ یه دوتا پلنگ هم میگیری باشه؟ باشه عباس جان هرم برات نوتلاست همون یه علف ها رو میزنی برام علف از که ها مختی علف از که ها مختی از بی علف ها ببینم چیکار میکنی ها عمو وحید اومده که دست داشتنی رو یه مرحله ببره بالاتر مثل همیشه به نظر من تتو آقا وحید اینجوری نیست که بزنی تموم شه بره نه تو باید با اون تتو عشق می‌ورزی باید بارها ترمیمش کنی اکنون میتوانید به شیری که درون من است به چشمان شیری که درون من است خیره شوید بله باید درد بکشی هرچی درد بکشی هرچی پول به آرتیستای بهتر بدی گرونتر بدی قیمت تتو رو بالاتر بودی درست میگم همایی تتو قیمت داره یه تتو میتونه $100 باشه میتونه $1000 باشه میتونه $5000 باشه بستگی داره چقدر دیتیل داشته باشه و با چه آرتیستی کار بکنید هی قیمت تتوهاتون بالاتر میره هرچی با آرتیستای گرونتر هرچی طرحهای با دیتیلای بیشتر و هرچی ترمیم بیشتر بکنی قیمت تتوهاتون بالاتر میره و وقتی قیمت تتوهاتون بالاتر میره قیمت خودتون هم بالاتر میره دقیقا ببین چی کار کردیم الان قیمت این گگبارمون رفت بالا نه؟ اینو برای بار 7-8 داریم تمام این برام برای شد نمونی کنیم درسته یه دونه نمونه براتون درست کردیم دیدی؟ آتیشا رو داریم رفرش کنیم چی بگم براتون؟ راجبش راجب کورست بگم که شد 12 اردیبهشت که یه جوری درست کردیم که هم به امتحانات خورداد لطمه نزنه هیچ روز میه کنسرت یه انرژی هم میگیری یه ذره کمش کنید دوستان انرژی هم میگیرید برای کنسرت و اونهایی که بلیت گرفته بودن میتونن بلیتشون رو جا به جا کنن از یک اومدیم به 12-2-1 خیلی تاریخ بهتری هم هست اون موقع هم ما یه چیزی به استانبول اضافه میکنیم چون من اعتقادم اینه که آدم ها نسبت به هر جایی که زندگی میکنن مسئولن الان ما داریم تو استانبول زندگی میکنیم داریم اینجا ارزم حضور خونه اجاره کردیم داریم کار میکنیم پس باید یه کاری بکنیم که به نفع استانبول هم باشه ببین از من میپرسن دلیل جابجا شدن کنسرت تو یه بار میگی این بوده خواننده ها فقط اونو داشتن یه بار میگی نمیدونم شلوغی بوده یه بار میگی الان استانبول بوده من میگم دلیل همه ایناست آدم به خاطر یه دلیل نباید یه کنسرت بزرگ رو جابجا کنه دلیل همه ایناست که برای استانبول بهتره چون که عید نورمالی آقا وحید توریست میاد این هم کنسرت هست نورمالی میاد ولی تو اردیبهشت ما میتونیم واقعا به اقتصاد استانبول کمک کنیم تو اردیبهشت واقعا یک جماعت 2-3 هزار نفری 4 هزار نفری نمیان استانبول ولی خب تو عرضم به حضورت عیدو خیلی ممنون توی عید و توی تابستون میان ما میخوایم یه کار کنیم که تو اردیبهشت هم بیان هم به استانبول خدمت کنیم هم به مردم خدمت کنیم قبل امتحانا جوونا بیان یه کنسرت ببینن یا حتی فیلماشو ببینن اگه نمیتونن بیان انرژی بگیرن و از اون به کنسرت گذار خدمت کنیم یه عید 10 تا کنسرت نذاره اردیبهشت بشینه مگس بپرونه یه شد
از این ور به خواننده ها خدمت کنیم. یارو به جای اینکه بیاد $200 پای کنسرت ما بلیطو بده، میتونه 2 تا کنسرت و 2 تا خواننده دیگه ای هم بره. همه اینا رو کنار هم که میذاری میبینی که عرضم به حضور این جابجایی به حق بود. حالا یه سریا ضرر کردن، یه سریا ممکنه سود کنن. تو هر جابجایی، تو هر تغییری یه سریا ضرر میکنن، یه سریا سود میکنن، ولی ما باید همه با هم تغییر رو بپذیریم. شما از همه بیشتر ضرر کردید. من خودم هم که میگم از همه بیشتر ضرر کردم. اینه که 12 اردیبهشت ماه میبینمتون. به قول بچه های بازار جدیدی برای استانبول درست میشه، برای خواننده های دیگه درست میشه. میتونن آره شب عید فطر هم در واقع ما هم نمیدونستیم، خیلی اتفاقی یه بازار جدیدی میتونن خواننده ها این برون برامون کنسرت بذارن. حالا که مردم دارن به این مسافرت میان، از اون استفاده بشه، هم مردم حال کنن 2-3 تا کنسرت برن، هم اونا حال کنن، درآمدزایی بشه. خلاصه به نفع همه شد. مرسی که هستید. این تموم شد، عکسشو پست میکنم. راستی من موبایلمو شکوندم همینجوری با ماساژور زدم شکوندم، چون احساس کردم داشت روی روانم تاثیر میذاشت. موبایل ندارم. کاری اگه دارید به دیوا یا سیاه میتونید بگید، یا به عباس یا به وحید، به بچه های خودتون باهوش باشید. ببینید کیا نزدیک منن الان دارید میبینید تو ویدیو دیگه. کسایی که بخوان واقعا برسن بهمون در زمینه‌های مختلف، تنظیم کننده ها، تتو آرتیست ها میتونن بهمون برسن. میتونن از طریق سیاوالتون یا از طریق امیدیبا یا از طریق وحید یا از طریق خشایار میگی تتو آرتیست ها، یا از طریق ساسان یا از طریق عباس یا از طریق سلاپور به ما برسن. ما استقبال میکنیم هم از تتو آرتیست جدید، هم از تنظیم کننده جدید، از نوازنده جدید، از دایرکتور جدید، ادیتور جدید، حتی عکاس جدید استقبال میکنیم تو تیممون. یک کمی باهوش باشید، به 2 تا از بچه ها دایرکت میدید، چندین بار دایرکتتون رو تکرار میکنید، چون میگه گاهی یک تشر کافی نیست، توپ ها آتش لازم است. میگه گاهی یه دونه دایرکت دادن کافی نیست، باید انقدر دایرکت بدی که ببینه، نه اونقدر باید سیریش بشی که یارو حالش به هم بخوره، نه اینقدر باید بی بخار باشی که با یه دایرکت بین اون همه دایرکت بخوای به چشم بیاد. تعادل همه جا برقرار کنید. مرسی که هستید. یه آهنگ مونده از آلبوم سند که من برام خیلی مهمه که این آهنگ چی باشه. خیلی از هوادارا و خود امیردیبا و خیلی از بچه‌های تیم نظرشون اینه که این آهنگ کجای چی پوشیدی باشه، ولی من نظرم اینه که ما توی این آلبوم یه آهنگ قدیمی که تو هم فرشتم نبودی بود گذاشتیم. دوست دارم آلبوم سهم یه ذره بیشتر براش تایم گذاشته بشه و با یه آلبوم با یه آهنگ جدید بسته بشه. حالا کجای چی پوشیدی رو میتونیم بذاریم تو آلبوم بعدی، ولی در آخر اگر بیت خوبی به دستم نرسه همون کجای چی پوشیدی رو میذارم، چون از تنظیم کننده ها گفتم خواستم از همشون یه گروه حتی درست کرده بودم اون موقعی که موبایل داشتم. الان که موبایل ندارم، امیردیبا تو اون گروه هست، بیت ها رو برام پلی میکنه. به محض اینکه بیت متفاوت با بقیه آهنگای آلبوم سم برام بفرستن کارش میکنه. منتظر بیتم. شما اگر فکر میکنید میتونید بیت متفاوت رو برام بفرستید، گفتم از طریق دیبا یا بقیه تنظیم کننده هم میتونید بفرستید. مرسی، فکر کنم زیادی زیر زدم. عکس این هم تموم شد براتون میذارم. شما حافظ. بار دیگه.